سجن امام هادی، یعنی زندان حضرت هادی سلام الله علیه و روی فدا. از این پله ها که بریم پایین، بسم الله الرحمن الرحیم، وارد این دالون های پیش در پیچ میشیم تا میرسیم به این اتاق. این اتاق یک سیاه چال مخوفه. یه جلوتر از این نمیتونیم بریم ما. هوای سامرا میچپه دلم تو این شبا، برای سامرا داره حس میشه صدای مادر شکست پر که میریزه اشک توی صحن و سرای سام.